آیا بوتاکس و فیلر برای ما خطرناک هستن یا نه؟ سوالی که این روزها خیلیاتون از من پرسیدین و این ویدیو به خاطر شما داره ضبط میشه. همین اول ویدیو بهتون میخوام بگم که بله، بوتاکس و فیلر میتونن عوارض جدی داشته باشن، میتونن باعث از بین رفتن یا مرگ بافت پوستی بشن که بهش میگیم نکروزیس، میتونن باعث ایجاد توده در محل تزریق بشن، میتونن باعث عفونت‌های سنگین بشن، میتونن باعث نامتقارن شدن صورت بشن، میتونن باعث افتادگی پلک بشن، میتونن باعث آسیب جدی به چشم بشن و خیلی چیزهای دیگه. بهتون توصیه میکنم این ویدیو رو حتما ببینید برای اینکه قرار هست بوتاکس و فیلر رو در چند دقیقه با هم دیگه بررسی بکنیم. قرار راجبشون همه چیز رو یاد بگیرید. پس مثل همیشه سلام به کانال مدیماین، خیلی خوش اومدید. خیلی ممنونم که اینجایید و ما رو حمایت میکنید. اگر تا اینجا ویدیو رو دیدید لطفا یادتون نره که این ویدیو رو لایک بکنید و مثل همیشه وظیفه انتشار ویدیو بر عهده خود شماست. خیلیاتون توی ویدیوی قبل بهم گفتین که راجع به فیلر و بوتاکس صحبت بکن. پس قراره با هم دیگه یه کمکی راجبشون بدونیم و اینکه بدونیم برامون خوبن یا بدن و اینکه چه خطرات احتمالی میتونن برامون داشته باشن. اول ویدیو رو میخوام با فیلر شروع بکنم برای اینکه امروزه میبینید که خیلی از خانم ها از فیلر استفاده میکنن و اگر تا حد درستی ازش استفاده بشه خیلی زیباست، خیلی قشنگه، حجم دهی خیلی زیبایی داره. اصلا بریم ببینیم که فیلر چی هست. فیلرها یا پرکننده های پوستی از روش‌های رایج و غیر تهاجمی هستند که در زیبایی و جوانسازی پوست ازشون استفاده میشه. این مواد برای پر کردن چین و چروک‌ها و افزایش حجم بافت‌های نرم و به طور کلی برای بهبود ظاهری ما به کار میرن. اما یکی از سوال‌های مهم این هستش که آیا استفاده از فیلر برای بدن ما خطرناک هست یا نه؟ اینجا قراره این رو بشنویم و از مزایا و عوارض احتمالیش هم یک کمکی با هم دیگه بدونیم و یاد بگیریم. نکته مهم اینه که فیلرها انواع مختلفی دارن. فیلرها بر اساس نوع ترکیبشون و ماندگاریشون به چند دسته تقسیم میشن. اولین نوع فیلر رو بهش میگیم فیلرهای هیالورونیک اسید. این فیلرها رایج ترین نوع هستند و ماده اصلی اونها هیالورونیک اسیده که به طور طبیعی در بدن ما وجود داره. این نوع فیلرها معمولاً موقتی هستند و بعد از چند ماه تا مکسیموم 1 سال توسط بدن جذب میشن. نوع دوم فیلرها فیلرهای کلسیم هیدروکسی اپتایت هستند که ماده اصلی این فیلرها مشابه مواد معدنی موجود در استخوان‌های بدن شما هست و ماندگاریشون به طب بیشتر از فیلرهای هیالورونیک اسیده و معمولاً برای چین و چروک‌های عمیق ازشون استفاده میشه. نوع سوم فیلرهای پلی لاکتیک اسیدن که این نوع فیلرها تحریک کننده تولید کلاژن هستن و اثراتشون به مرور زمان ظاهر میشه. تقریبا نیمه دائمی هستن و تا 2 سال هم موندگاری دارن. و نوع چهارم فیلرهای دائمی هستند که بهشون میگن پلی متیل متاکریلیت و معمولا سالهای قبل ازشون استفاده میشد. امروز من توی اروپا خیلی کم شنیدم که ازشون استفاده میکنن برای اینکه میتونن خطرات خیلی جدی داشته باشن. فیلرهایی که معمولا امروز خیلی داره استفاده میشه فیلرهایی هستن که درشون هیالورونیک اسید وجود دارن و این نوع فیلرها برای ما به هیچ عنوان خودشون خطر ندارن. خود اون ماده ویدیو رو تا انتها ببینید برای اینکه فیلر حتی میتونه باعث مرگ بشه. بهتون توضیح میدم که چطوری. ولی پوست ما به صورت طبیعی هیالورونیک اسید تولید میکنه و این ماده به صورت طبیعی در بدن انسان پیدا میشه و نقش خیلی مهمی در حفظ سلامت و رطوبت پوست ایفا میکنه. بیشترین مقدار هیالورونیک اسید در پوست، در چشم و بافت‌های همبنده. در پوست ما این ماده به حفظ رطوبت کمک میکنه و باعث میشه که پوست ظاهری نرم، انعطاف پذیر و جوان داشته باشه. این ماده که هیالورونیک اسید باشه مثل یک اسفنج عمل میکنه و میتونه چندین برابر وزن خودش آب جذب بکنه و همین باعث جلوگیری از رطوبت و خشکی و حتی پیری پوست میشه. هیالورونیک اسیدی که بدن به صورت طبیعی ترشح میکنه آب رو جذب میکنه و مثل یک اسفنج باد میکنه و همین باعث میشه که پوست شما یک حالت درخشان و زیبا داشته باشه. تولید هیالورونیک اسید در بدن با بالا رفتن سن کم میشه و همین باعث کاهش رطوبت پوست، افتادگی و به وجود آمدن چین و چروک‌های زیادی روی پوست میشه. برای همین هست که خیلی از محصولات مراقبت پوست مقادیر زیادی هیالورونیک اسید دارن که به جبران این مشکل کمک کنن. حالا عوارضش که خیلی مهمه.
فیلر در کل چیز خوبیه برای اینکه از هیالورونیک اسید گرفته میشه اکثرشون، همون چیزی که در بدن شما هست. شما وقتی که فیلر تزریق میکنید هیچ چیز سمی وارد بدنتون نمیکنید، اگر مارکش خوب باشه، اگه برند خوبی باشه، برای اینکه بزرگترین بخشش ماده‌ای هست که بدن شما قبلا ساخته یا همچنان داره میسازه. ولی فیلرها حتی میتونن باعث مرگ بشن. فیلرها ممکنه عوارض جدی به همراه داشته باشن. به نوع فیلر، مهارت پزشک و واکنش بدن هر فرد بستگی داره. عوارض کوتاه مدتش میتونه تورم و کبودی باشه که معمولا همتون این رو تجربه میکنید که اگر فیلر تزریق بکنید یک کبودی صورت میگیره. میتونه درد باشه، میتونه حساسیت در ناحیه تزریق باشه و عوارض بلند مدتش میتونه عفونت باشه. اگر مواد غیر استاندارد استفاده بشه، اگر اون سوزن تمیز نباشه، اگر محیط تمیز نباشه، اگر پوست صورت تمیز نباشه، میتونه ایجاد عفونت بکنه. بعدی میتونه تشکیل گرانولوم باشه. بدن میتونه به ماده خارجی واکنش نشون بده، به خصوص در صورت فیلرهای دائمی، همون که گفتم دیگه ازش استفاده نمی‌کنن به خصوص توی اروپا. و بعدی انسداد عروق هست. اگر فیلر به اشتباه درون یک رگ تزریق بشه، ممکنه باعث انسداد عروقی و ایجاد مشکلات جدی مثل نکروز یا مرگ اون بافت باشه اتفاق بیفته. و بعدی واکنش‌های آلرژی که خیلی از افراد میتونن به مواد اون فیلر حساسیت داشته باشن و واکنش‌هایی مثل خارش، قرمزی و تورم و ناحیه رو میتونن بدن. و عارضه خیلی خطرناکی که فیلر میتونه باعثش بشه نکروز بافت هست. اگر فیلر به اشتباه در رگ اصلی تزریق بشه، باعث میشه که دیگه خون به اون ناحیه نرسه و باعث مرگ اون ناحیه بشه. در خیلی از موارد اگر توسط فرد نامتخصص این فیلر تزریق بشه و در محل نادرست تزریق بشه، در اطراف چشم، میتونه باعث کور شدن چشم بشه و فیلر میتونه باعث ایجاد ناهنجاری‌های دائمی بشه که خیلی هاشون فقط از طریق جراحی میتونن رفع بشن و خیلی هاشون هم هیچ وقت رفع نمیشن. خیلی مهمه که کجا میرید فیلر تزریق میکنید، چه نوع فیلری تزریق میکنید. در اروپا متخصصین دندانپزشک، جراح پلاستیک و متخصصین پوست میتونن این کار رو انجام بدن، برای اینکه این افراد آناتومی صورت رو برای 5-6 سال خوندن. و به غیر از این 3 مورد من به هیچ عنوان بهتون توصیه نمی کنم جای دیگه این کار رو انجام بدید. پیش آرایشگر، پیش تکنسین، پیش کسی که پاکسازی صورت انجام میده، پیش کسی که رفته 2-3 ماه دوره فیلر دیده، این کار رو نکنید، برای اینکه خطرات غیر قابل جبرانی میتونه ایجاد بکنه. پس به طور کلی فیلر بدون خطره اگر پیش متخصص برید و اگر از فیلری که برند خیلی خوبی هست استفاده بکنید. حالا بریم با همدیگه راجع به بوتاکس صحبت بکنیم. بوتاکس زیر بغل خطرناک هست یا نه؟ اصلا بوتاکس کار خوبیه یا نه و چه خطراتی میتونه داشته باشه؟ بوتاکس نام تجاری سم بوتولینیوم نوع A هست و در ابتدا در دهه 1970 استفاده شد. بوتولینیوم یک سم خیلی قوی هست که توسط یک باکتری تولید میشه که این باکتری به صورت طبیعی در محیط‌های خاکی و آبی پیدا میشه و در شرایط بدون اکسیژن رشد میکنه. این سم ابتدا به عنوان یک سم کشنده شناخته شد برای اینکه عامل خیلی از مسمومیت‌های غذایی و حتی فلج عضلانی بود که میتونست حتی به مرگ اون افراد منجر بشه. ولی در سال 1980 به بعد تحقیقات علمی نشون داد که اگر در دوزهای بسیار کوچیک این سم استفاده بشه، میتونه به درمان مشکلات مختلف پزشکی مثل اسپاسم‌های عضلانی و حتی انحراف چشم کمک بکنه. بعد از اون در دهه 1990 اثرات مثبت این سم رو بر روی چین و چروک‌های صورت هم کشف کردن و همین باعث شد که بوتاکس رو تولید بکنن به عنوان چیزی که در درمان‌های زیبایی ازش استفاده میکنن. حالا جالبه که بدونید که بوتاکس به صورت پودر خشک در بسته‌بندی‌های کوچیک وجود داره که قبل از تزریق ما اون رو با محلول فیزیولوژیک که بهش میگیم سلاین مخلوطش میکنیم در دوزهای درست و شناخته شده و بعد به
بدن تزریقش میکنیم. حالا عملکرد بوتاکس چیه؟ چطوری کار میکنه؟ بوتاکس میاد با مسدود کردن سیگنال های عصبی به ماهیچه ها عمل میکنه. وقتی که بوتاکس به عضله تزریق میشه، از انتشار ماده شیمیایی که بهش میگیم استیلکولین که مسئول انقباض عضلات هست جلوگیری میکنه و این عمل باعث میشه که عضله در حالت استراحت باقی بمونه و دیگه نتونه منقبض بشه و همین کار میتونه چین و چروکای فعالی که روی صورت هستن رو هم کاهش بده. حالا بوتاکس موارد استفاده پزشکی خیلی زیادی داره و برای خیلی ها به عنوان درمان استفاده میشه و فقط به عنوان یک ماده‌ای که برای زیبایی استفاده میشه نمیشناسنش. اسپاسم‌های عضلانی، انحراف چشم، دیستونی گردن و تعریق بیش از حد و خیلی ها برای میگرن های مزمن هم ازش استفاده میکنن. حالا بریم ببینیم که عوارض بوتاکس چه چیزهایی میتونن باشن و این یک بخش خیلی مهمی هست برای اینکه خیلی ها الان از بوتاکس استفاده میکنن. یه سری عوارض رایج و موقت میتونه داشته باشه. کبودی میتونه باشه، تورم میتونه باشه، حساسیت در محل تزریق میتونه باشه و خیلی ها این رو حس میکنن که در محلی که بوتاکس رو تزریق کردن براشون یه بی‌حسی دارن که برای چند روز میتونه این موضوع طول بکشه. از همه مهمتر اگر بوتاکس روی پیشونی تزریق بشه، خیلیاتون شاید این رو تجربه کردید که برای چند روز یک سردرد خفیفی دارید. از جمله خود من هم این رو همیشه تجربه میکنم که اگر بوتاکس روی پیشونی بگیرم دائما یک سردردی دارم برای 2-3 روز که این یک متاسفانه واکنش طبیعیه و خیلیاتون ممکنه که تجربهش بکنید. آرزه بعدی و مهم افتادگی پلکه که بهش میگیم پتوز. اگر بوتاکس به صورت ناخواسته به عضلات اطراف چشم اثر بذاره میتونه باعث افتادگی پلک بشه که معمولا چند هفته طول میکشه که این مشکل برطرف بشه. یکی از عوارض جدی بوتاکس میتونه نامتقارن شدن صورت باشه، میتونه مشکلات در بلع و گفتار باشه، به خصوص اگر بوتاکس در نواحی گردن و فک تزریق بشه میتونه باعث ایجاد واکنش‌های آلرژیک بشه. خیلی‌ها میتونن به بوتاکس حساسیت داشته باشن. اگر بوتاکس بیش از حد تزریق بشه میتونه عضلاتتون بیش از اندازه ضعیف بشن، فلج بشن و میتونه مشکلاتی به وجود بیاره مثل عدم توانایی توی بستن چشم و تکان دادن صورت هم میتونه بشه. تو بعضی از موارد نادر تزریق بوتاکس میتونه مشکلات بینایی مثل دوبینی یا تاری دید رو هم ایجاد بکنه. حالا بریم سوال پرتکرار خیلیاتون رو جواب بدم که آیا بوتاکس کردن زیر بغل برای کاهش تعریق خوب هست یا نه؟ تزریق بوتاکس زیر بغل برای کاهش تعریق بیش از حد که بهش میگیم هایپرهیدروسیس از روش‌های مؤثریه که چندین سال در سراسر دنیا توسط پزشکان متخصص توصیه میشه. این روش معمولاً بدون خطر در نظر گرفته میشه و تاثیرات مثبتی هم در کنترل تعریق بیش از حد در زیر بغل میتونه داشته باشه. ولی اصلا بهتون بگم چطوری کار میکنه. بوتاکس با مسدود کردن سیگنال های عصبی که به غدد ارسال میشه کار میکنه و این به این معنی هست که بوتاکس جلوی تولید اون عرق رو نمیگیره ولی سیگنال های عصبی که باعث فعال شدن غدد تعریق میشن رو مسدود میکنه. اثرش موقتیه و معمولا بین 6 تا 12 ماه طول میکشه. پس آیا بوتاکس به غدد تعریق آسیب میرسونه؟ خیر. بوتاکس به این غدد به هیچ عنوان آسیب نمیرسونه و فقط این سیگنال عصبی رو قطع میکنه و نمیذاره که این سیگنال به غدد برسه. پس آیا تزریق بوتاکس زیر بغل خطرناکه؟ تزریق بوتاکس زیر بغل به طور کلی امنه و خطرات جدی خیلی کمی داره به خاطر اینکه در دوزهای بسیار کوچیکی استفاده میشه و معمولاً به نواحی خیلی خاصی تزریق میشه و تاثیرش هم فقط محدود به همون ناحیه است و هیچ شواهدی هم وجود نداره. من کلی مقاله خوندم، با یک عالمه از دکتران پوست متخصصی صحبت کردم، هیچ چیز خاصی پیدا نکردم که اینجا بیام بهتون به عنوان هشدار بگم که انجامش بدید یا انجامش ندید. پس فیلر و بوتاکس به طور کلی برای ما سیف هستن، امن هستن اگر به متخصص مراجعه بکنیم. اگر بدونیم اون برند، اون ماده که استفاده میشه یک برند خوبی هست، اگر ببینیم جلوی چشممون اون فیلر باز میشه، روش تاییدیه وزارت بهداشت داره، اون سوزن یک سوزن آکبنده، قبلا استفاده نشده و در کل پس میتونید ازش استفاده بکنید، خیالتون هم راحت باشه. ولی باید این چیزها رو رعایت بکنید. این ویدیو رو ببینید برای اینکه 0 تا 100 لیزر رو بهتون گفتم و بهتون گفتم که آیا لیزر برای ما خطرناک هست یا نه.